سلام، امیدوارم که خوب باشید. امروز همونطور که یکی از دوستان توی کامنت ها ازم سوال پرسید، میخوایم راجع به بازار و کار رشته اقتصاد و علوم اجتماعی توی فرانسه حرف بزنیم. اول بیایید با هم راجع به اقتصاد حرف بزنیم. برای اقتصاد شما فرصت‌های مختلفی دارید. بستگی به این داره که بخواید اینجا باشید یا ایران باشید. اگه ایران باشید و بخواید بیاید اینجا برای درس خوندن بیاید، خب بستگی داره که دانشگاه شما رو بر مستر قبول کنه یا برای دکترا. اگه برای مستر پذیرش گرفتید خیلی عالیه، فرصت این رو دارید که نتورک خودتون رو قوی کنید. میتونید سال اول یه دونه اینترنشیپ بگیرید که اجباری نیست، بهتون کمک میکنه تو اون جایی که استاژ هستید یا اینترنشیپ هستید یا کارآموزی، هر کدوم که براتون آشناتره، اونجا کار بکنید و اگه رئیستون ازتون خوشش بیاد شاید حتی پروژه رو گسترش بده و بهتون فاند بده برای کل ترم بعدیتون و حتی برای مستر 2 هم پروژه‌تون رو بتونید با اونا بردارید و حتی بعد مستر 2 بتونید اونجا کار کنید. اگه به درس خوندن علاقه ندارید و فقط میخواید از کشور خارج بشید و این فرصتیه که بتونید بیایید بیرون و بر همینه که دارید اقدام میکنید با مستر بیاید خیلی بهتره، چون اینطوری نتورک دارید، بعد 2 سال درس خوندن میرید کار میکنید و حتی احتمال داره که خیلی ازتون خوششون بیاد و شما مستر 2 تون رو که گرفتید استخدام بشید. بعد اگه نه مستر دارید، دوست ندارید دوباره درس باز کنید، میخواید تحقیق انجام بدید، کار تحقیقاتی رو ترجیح میدید به اینکه امتحان بدید به یک زبان دیگه یا به هر دلیلی براتون سخت‌تره، دوست دارید دکترا اقدام کنید و یا نمیخواید، میگید که مستر خوندید براتون خسته کننده است یه مستر دیگه بگیرید، حتما میخواید دکترا باشه، 4 سال زمان میتونید بذارید دکترا رو بخونید، بعدش کارهایی که میتونید بکنید با هم راجبش حرف میزنیم. ولی خب دکترا معمولا 3 تا 4 ساله، بستگی به دانشگاه داره، بعضی دانشگاه ها حتی بیشتر هم طول میکشه، معمولا 3 سال کمتر پیش میاد اجازه بدن کسی دفاع کنه. بازار کار بر رشته اقتصاد خوبه، ولی به چند تا شرط. شما باید یک زبانتون قوی باشه، هم فرانسه هم انگلیسی، اگه بخواید توی سازمان بین المللی کار کنید. اگه بخواید دکترا بخونید که خیلی مهم انگلیسیتون خوب باشه، اگه نه فقط میخواید با لیسانس یا مستر کار کنید، با فرانسه میشه کار پیدا کرد، ولی خب این رو هم در نظر بگیرید. اگه مثلا قراره تحلیل بکنید یک چیزی رو، خب لازمه که بتونید قشنگ بنویسید، شاید حتی ازتون گزارش تحلیلی بخوان، پس حد از لحاظ نوشتار باید فرانسه‌تون خوب باشه. اگه سطح زبانتون خوبه، فرانسه انگلیسی کار پیدا کردن خیلی آسونه. اگه نه مهم نیست رشته‌تون چی باشه، چی خوندید، چقدر توانایی دارید، اگه نتونید حرف بزنید یا بنویسید به مشکل خواهید خورد. این از این. حالا فرض رو بر این میگیریم که شما دوست دارید با لیسانس کار کنید، یعنی اومدید اینجا از دبیرستان اومدید
دوره زبان گرفتید یا هر چیزی میخواید با لیسانس کار کنید، میتونید تحلیل داده انجام بدید یا کارشناس بانک بشید. ولی برای کارشناس بانک شدن باز بستگی داره به اینکه بعضی بانک‌ها ملیت ایرانی رو قبول ندارن. بر همین شاید یه کوچولو دردسر داشته باشه پیدا کردن کار توی بانک. یا حتی دستیارهای تحقیقاتی میتونید بشید. مثلا حتی این توی آزمایشگاه هم وجود داشته. مثلا ما توی آزمایشگاه اقتصاد از بچهای مثلا قسمت استاژ بچهای لیسانس یا بچهای ارشد ازشون مثلا میخوان که یه سری داده رو مرتب بکنن یا تحلیل های کوچولو انجام بدن مناسب اون توانایی که دارن. معمولا مسئولیت برای لیسانس خیلی کمتره، ولی من خیلی ندیدم تفاوت درآمدی خیلی زیادی باشه. مثلا توی سایت‌های مختلف نوشته بود سطح درآمد دکترا برای 1 سال تا 80,000، ولی واقعا اونطوری نیست. یعنی درآمدی که برای لیسانس در نظر گرفته شده بود سقفش 22,000 بود، یعنی بیشترین حد درآمدی که توی فرانسه هست برای لیسانس اقتصاد. ولی واقعا اینطور نیست. 22,000 سقف درآمد دکتراست. سقف که نه، یعنی نرمال درآمد دکتراییه که تازه استخدام شده برای 1 سال. و این رو هم باید در نظر بگیرید که شما سال اولی که استخدام میشید خب تجربتون کمتره. دقیقاً به همون دلیل اگه لیسانس باشید یا مستر باشید حقوق کمتری میگیرید. بعضی از شغل‌ها توشون نوشته که باید 3 تا 5 سال تجربه داشته باشید یا از 3 سال بیشتر باشه. بعضیا برشون مهم نیست و سال اول هم استخدام میکنن، یعنی هیچ تجربه‌ای نداشته باشید. ولی خب بعضی از شغلا شاید مصاحبه اول رو برید، مصاحبه دوم رو برید و بعد اون تا آخر تا پای قرارداد شما رو بکشونن و بعدش رد کنن به این دلیل که ایرانی هستید. خیلی این چیز پیش اومده. پس میدونم شاید خیلی خوب نباشه، ولی سعی کنید چند تا پوزیشن رو داشته باشید که اگه یکیشون مثلا آخرین لحظه گفت نه، شما همین جوری نمونید که چیکار کنم الان. یه چیز دیگه داشته باشید که بتونید با اون کار کنید. یعنی قراردادتون رو یا اجازه اقامتتون رو تمدید کنید یا کاری داشته باشید که انجام بدید. حالا فرصت شغلی میتونید توی بانک و مؤسسات مالی کار کنید، ولی بانک و مؤسسات مالی گفتم بعضیاشون با ملیت، حتی بر حساب باز کردن برای همه دانشجو هم این مشکل وجود داره. اینکه ملیت فرد ایرانیه براش حساب باز نمیکنه. بر کار کردن هم همین حالت رو داره. شاید بستگی به موقعیت و شانس طرف داره. شاید اون فرد تا پای قراردادم بره و امضا نکنن و شاید هم خیلی آسون براش باشه همون 2 ماه اولی که فارغ التحصیل شده از کارش خوششون بیاد و استخدامش کنن. بانک ها مثل بی ام پی پاریبا و سوسیته ژنرال و یا کریدیت اگریکول، LCL، بقیه بانک ها میتونید اپلای کنید. معمولا توی سایت هر بانکی شغل ها و پست هایی که دارن براش رو میذارن، ولی خب گفتم شانسیه اگه بخواد براتون دارن. سازمان های بین المللی میتونید اپلای کنید که متاسفانه بازم بستگی به ملیت داره و ملیت ایرانی مثلا برای OECD قابل قبول نیست. اینم یه
آپشن دیگه است که میتونید اپلای کنید ولی نمیشه اپلای کرد، یا میتونید برای دولت ها و نهادهای عمومی اپلای کنید. مثلا یه تحلیلگر برنامه بودجه بشید اگه مثلا داده ستاندتون قویه، یا برنامه ریزی اقتصادی بکنید، یا برای مؤسسات اگه اقتصاد مالی خوندید بر مؤسسات مالی میتونید کار بکنید. باز بستگی داره به اینکه گرایشتون چیه، یا اگه مثلا دوست دارید تحقیقاتتون رو ادامه بدید، دکتراتون رو گرفتید، میتونید برای دانشگاه‌های مختلف اپلای کنید، حتی کلیفتون رو بگیرید، متر و کنف بشید، یا تو دانشگاه اگه بخواید تو آکادمیک ادامه بدید. بستگی داره، باز به سلیقه خودتون بستگی داره. اینکه بخواید توی آکادمیک بمونید یا تو صنعت بمونید، و اینکه کدومش رو از لحاظ روحی با سلیقتون سازگاری داره. باز بستگی به مهارت هاتون هم داره. سطح زبان که گفتم خیلی مهمه، ولی این هم مهمه که شما توانایی تحلیل داده‌تون چجوریه. اگه مثلا ماشین لرنینگ دوست دارید توی مثلا حتی مثلا فروشگاه‌های بزرگ، شاید شما رو بخوان در تحلیل داده هاشون، مثلا اونایی که میرن خرید میکنن ازشون میپرسن کخت و فیدلیته میخوای، خب با این کخت و فیدلیته میتونن تقریبا بدونن که هر مشتری علایقش نسبت به کالاهای مختلف چجوریه و یک الگوی خاصی رو براش طراحی کنند که فروششون رو بالا ببرن، یا مثلا بخوان توی شرایط مختلف، وقتای مختلف سال چجوری بخوان فروش رو کنترل و افزایش، یا مثلا محصولی رو کاهش بدن، یا قیمت سودشون رو افزایش بدن، یا هر چیزی. شما تحلیل داده‌تون اگه مثلا ماشین لرنینگ و دیتا ساینس و اینا خوندید، تحلیل داده‌تون ببینید که چقدر قویه. یا نرم افزارهای آر، داتا، پایتون رو چقدر کار کردید و میدونید. سعی کنید یه چیز رو یاد بگیرید و اون چیز رو خوب یاد بگیرید. یک نرم افزار رو قوی بلد باشید، هم کد نوشتنش رو، هم تحلیل‌هاش رو، هم همه چیزش رو. و گاهی برای بعضی از شغل‌ها مهارتتون خیلی لازمه. یعنی اقتصاد سنجیتون، اینکه اقتصاد سنجی یا مدل سازی اقتصادی رو چجوری، مثلا اگه بخواید بر برنامه بودجه، اینکه مدل اقتصادی رو چجوری بنویسید، مثلا چی رو تغییر بدید، خیلی مهمه. مثلا مالیات رو چند درصد افزایش بدیم، یا اگه کانترفکچوال افکت بزنیم روش چند درصد باید مثلا چی میشه، سیاست مالیات آلودگی رو چند درصد افزایش یا چند درصد کاهش بدیم که مثلا آلودگی کاهش پیدا کنه. اینها نیاز به مدل سازی اقتصادی داره. پس توانایی اقتصاد سنجی و مدل سازی اقتصادی میتونه بهتون کمک کنه. قطعاً زبان رو باید تو سطح خوب و قابل قبولی بلد باشید. بعضی از شغل ها حتی نوشته که چه سطح زبانی لازم دارن. بر همین مهمه که خوب بتونید حرف بزنید.
بچه‌ها برای علوم اجتماعی هم مثل علوم اقتصادی باز بستگی به ملیتتون داره که بتونید توی سازمان‌های بین‌المللی کار بکنید یا نه، ولی برای کار کردن توی دانشگاه یا کارهای پژوهشی اگه دوست دارید تو آکادمیک بمونید، به تحقیقات علاقه دارید، دستتون بازتره، میتونید تو این حوزه هم کار بکنید. برای همچنین میشه مشاوره اجتماعی داد، روی توصیه سیاست‌های اجتماعی کار کرد یا تحلیل‌های اجتماعی رو انجام داد. برای علوم اجتماعی یه چیزی هست که برای اقتصاد میشه مثلا توی اقتصاد میشه تنهایی کار کرد، ولی توی علوم بستگی به نوع پروژه داره، اینکه سوپروایزر داشته باشید، فاندش از کجا میاد و چیزهای مختلف، یا توی موقعیت‌های مختلف. باز بر علوم اجتماعی مهمه که ارتباط تیمی ارتباطاتتون توی تیم چجوری باشه، کار تیمیتون چجوری باشه، فن بیانتون چجوریه، اینکه بتونید اگه مشکلی پیش میاد توی تیم چجوری هندلش کنید، اگه کسی با نظرتون مخالفه چجوری باید جواب بدید و اینها. این سری مهارت ها رو باید افزایش بدید. همچنین باید توانایی تحلیل های کمی و کیفی رو داشته باشید، تحلیل اجتماعی، تحلیل گزارش اجتماعی، این سری مهارت ها رو باید افزایش بدید. برای هر دو میشه توی بیگ دیتا، تو زمینه بیگ دیتا، تحلیل های داده ها، اقتصاد، تحلیل های اقتصادیشون، اجتماعیشون و چیزهای مختلفشون کار کرد. همچنین چون الان این اصطلاح رو به کار میبرند که جهان مثل یک تار عنکبوت بزرگه و به هم متصله، پس بازار کار جهانی زیادی برای این دو رشته هست و فرصت شغلی متفاوتی هم هست. از این لحاظ استرس نداشته باشید، ولی واقعا باید زبانتون رو تقویت کنید و همچنین باید مهارتاتون رو هم تقویت کنید. مثلا اگه کسی نه زبانش خوبه، نه بلد تحلیل کنه، نه میدونه داده چیه، نه کلا چیزی بلد نیست، کلا تقلب کرده، نمره گرفته، خب کار پیدا کردن قطعا براش سخته تا کسی که بجز درس خوندن از این ور اون ور اطلاعات جمع کرده، دانشش رو بیشتر کرده، 4 تا چیز بیشتر بلده، بجز مثلا یه سری تحلیل هایی که مثلا بجز ماشین لرنینگ دیپ لرنینگ هم بلده، بجز مثلا با کار کردن با نرم افزار اورنج، پایتون و اینها رو هم میدونه، براش آسون‌تره کار پیدا کنه تا کسی که فقط چیزی بلد، فقط کتابا رو خونده و چیز عمیقی بلد نیست. یعنی اگه کتاب ازش بگیرن، جزوه هاشو بلد بگیرن، ازش بگیرن چیزی بلد نیست، دانشی نداره یا تجربه‌ای نداره. همینطور میتونید توی سیاست‌های دولتی تو حوزه‌هایی که سیاست‌های دولتی تأثیر داره هم کار بکنید. مثلا برای الان که مثلا محیط زیست خیلی موضوع داغیه، سیاست هایی که دولت میتونه داشته باشه که آلودگی رو کم بکنه برای رشته اقتصاد میتونه خیلی جذاب باشه و خیلی مؤسسات خصوصی و دولتی پروژه هایی رو تعیین کردن که بر فرد میتونه جالب باشه تو این حوزه ها کار کرد. در هر صورت من توصیه میکنم که اگه میخواید کار پیدا کنید حتما زبانتون رو تقویت کنید، مهارت هایی که مثلا برنامه نویسی ها یا تحلیل هاتون رو افزایش به قدرت تحلیل، مثلا تحلیل داده توی موقعیت های مختلف، چه تصمیمی درست تره گرفتنش، اینا رو افزایش بدید. بازم اگه سوالی داشتید تو این زمینه ها
یا به نظرتون من یه چیزی مد نظرتونه، سوالی داشتید که به نظرتون جالب میشه راجبش بدونید، میتونید بپرسید. و یکی از دوستان پرسیده بود که آیا بهتره با ارشد کار کرد یا با دکترا؟ خب هدف کار کردن بستگی داره به هدفتون. اگه هدفتون اینه که بخواید کار بکنید یا اینه که درس بخونید، و اگه درس بخونید میخواید حتما استاد دانشگاه بشید یا براتون سخته. خب استاد دانشگاه هم فکر نکنید که آسونه. درسته شاید بگید که یه سری کلاس هاست و همون تکرار میشه، ولی خب کنترل کردن 500 تا 600 تا نوجوان 18-19 ساله خودش یک چالش میتونه باشه. اینکه صداتون رو باید بالا ببرید، شاید گاهی حنجره صوتی طرف آسیب ببینه، چون که بچه‌ها مثل ایران ساکت نیستن و اون احترامی که تو ایران هست بر استاد میذارن اینجا وجود نداره. یه چیزو مجبورید چند بار تکرار بکنید. اگه اون صبوری رو ندارید و عصبانی میشید از تکرار چیزای ساده یا سوالایی که به نظرتون خیلی آسونه ولی خب بر بچه‌های اینجا اون چیز خیلی آسون نیست. مثلا بر رشته اقتصاد بچه‌ها بعضیاشون ریاضی رو اصلا پاس نکردن و این میتونه بر استاد چالش بزرگی باشه که اگه داره انتگرال رو درس میده به فردی که تقسیم رو نمیدونه، میتونه باید مدیریت زمان و اینکه چیزا رو چجوری هندل بکنه که هم سرفصل‌ها رو پوشش بده، همین که بیاد تقریبا همه بچه‌ها رو هم توجهشون رو از دست نده، یعنی بتونه بچه‌ها رو بهشون چیزی یاد بده. این میتونه چالش باشه و چیزهای مختلف دیگه. مثلا وقتی چیزی مینویسید پای تخته به فرانسه، غلط املایی نداشتن خیلی سخت میتونه باشه بر کسی که کلاً از ابتدا چیزی به فرانسه ننوشته. و اینکه بقیه بچه‌ها همشون فرانسهشون شاید خوب باشه ولی خب علوم اجتماعی و اقتصاد بلد نیستن، ولی چون شما هستید که دارید درس میدید این چالش برای شما هست که خوب باشید، نه اون دانشجویی که اونجا نشسته. اون منتظر چیزیه که بخنده. بر همین شاید اینا یه سری چالش ها باشه که وجود داره. و یه چالش بعدی خوندن دستخطشونه وقتی که باید برگه ها رو بررسی بکنید. گاهی مثلا اگه 500 تا دانشجو، 600 تا دانشجو، 700 گاهی بوده فقط یک کلاس 1000 تا دانشجو داشته و اون استاد باید اون همه برگه رو بررسی بکنه. تصور بکنید 2 تا امتحان باید بگیره، 2 تا امتحان حداقل 4-5 صفحه بر هر دانشجو، 4000 تا 5000 تا صفحه فقط برای یکی از امتحانا میشه، یعنی 10000 تا فقط برای یک کلاسش میشه، برای یک ترمش. اینها رو هم در نظر بگیرید اگه دارید به این فکر کنید که شاید 2 ماه تابستون برای یک استاد تعطیل باشه. از این برم به این فکر بکنید که چالش‌هاش چجوریه، آیا اون کار رو دوست دارید یا نه. و یه چیز دیگه نمیدونم بدونید یا نه ولی استادهای فرانسه برای پایان نامه گرفتن، یعنی برای اینکه دانشجوی دکترا داشته باشن و دانشجوی دکترایی که پایان نامه داره داشته باشن درآمدی دریافت نمی‌کنن. پس اگه یک استاد 70 تا دانشجو داشته باشه برای پایان نامه، هیچ درآمدی برای این 70 تا دانشجو بهش نمیدن. بر همین این هیچی درآمدی که میدن برای درآمد ماهانه‌ای که برای کلاساست و اگه دانشجوی استاژ داشته باشه یا دانشجوی دکترا هیچ درآمد اضافی بهش تعلق نمیگیره. بر همین درآمد
مؤسسات دولتی، دانشگاه‌های دولتی خیلی کمتر از مثلا بیزنس سکول ها هست. بر همین اساتید خیلی حوصله ندارن که شما بشینن مثلا هر ماه پایان نامتون رو چک بکنن یا باهاتون جلسه بذارن چک بکنن. بستگی داره به نحوه اخلاق اون استاد که چجوری باشه از لحاظ حرفه‌ای. اگه مثلا استاد خودش اونجوری باشه که کار بکنه و اینا، اون بستگی به خودشه، ولی چون بعضیا پولی نمیگیرن پس عملا کاری هم نمیکنن. احتمال داره که شما 4 سال دکترا فقط 2 روز آخر دکتراتون استاد پایان نامه رو بخونه و تموم. پس اگه به این فکر میکنید که براتون سخت هندل کردن این که خودتون کار تحقیقاتی انجام بدید، شاید یه چالش باشه براتون خوندن دکترا. و اینکه اگه فکر بکنید که دکترا بگیرید تو فرانسه درآمدتون بیشتر میشه، شاید یکم باید بیشتر تحقیق بکنید در این زمینه. واقعا چنین چیزی نیست. شاید کسی که درآمدش ارشده، تجربهش بیشتره، درآمدش از یک دکترا بیشتر باشه. الان من مثلا توی خونه با بقیه همخونه‌ای ها، اونا ارشدن، درآمد همه از من بیشتره، تازه اونا هم با من کار رو شروع کردن، یعنی کارشون رو با من شروع کردن. ولی خب به دلیل اینکه یکی فرانسویه، یکی مثلا چند تا زبان بلده، یا یکی فقط قدرت بیانش بهتره و هیچ مهارت دیگه ای نداره، یعنی اینها هم میتونه تاثیر داشته باشه. پس یه پک کامله، باید تقریبا بتونید از هر چیزی بدونید که اگه میخواید کاری رو انجام بدید چه مهارت‌هایی اون کار نیاز داره و اینکه واقعا کاری رو اگه بخواید انجام بدید علاقتون حرف اول رو میزنه. اگه اون کار رو دوست نداشته باشید خیلی براتون سخته که هر روز پاشید از ساعت 8 یا 9 تا ساعت 6 عصر برید سر اون کار و یه عالمه چیز باید تحمل بکنید. بستگی داره به موقعیتی که توش کار میکنید قطعاً، ولی بعضی از موقعیت ها هست که کلاً اگه از یه خارجی خوششون نیاد خیلی سخت میشه کار کردن، یا اینکه سعی بکنن کاری بکنن که اون خارجی از جمع خارج بشه یا اخراجش بکنن یا هر چیزی. پس مهارت حرف زدن، مهارت روابط اجتماعی، تو اینکه دوست پیدا بکنید، اینکه زبانتون چقدره و قطعا کسی که زبان بلد نباشه خب کسی نمیتونه باش حرف بزنه، مخصوصا اگه یه جمع کامل مثلا اسپانیایی باشن. خب شما فقط انگلیسی حرف بزنید، اینکه اونا انگلیسی بلدن قطعا بلدن، ولی خب ترجیح میدن اسپانیایی حرف بزنن تا بشینن انگلیسی حرف بزنن و بستگی داره به فرهنگشون، اینکه بخوان حرف بزنن یا ترجیح بدن که حرف نزنن. خیلی وقتا پیش اومده که تو یک جمع فرانسوی‌ها فقط فرانسوی حرف زدن با وجود اینکه انگلیسی هم بلدن، ولی دوست ندارن همکارشون چیزی بفهمه. پس زبان خیلی مهمه، محیط کار مهمه، اینکه آرامش داشته باشید. به نظر من درآمد شاید یکی از تصمیماتی باشه که شما بتونید بگیرید برای اینکه ادامه تحصیل بدید یا اینکه اون کار رو انتخاب بکنید، ولی اینکه علاقه داشته باشید به اون شغل میتونه اهمیتش بیشتر باشه. امیدوارم که واضح بوده باشه. بازم روز خوبی رو براتون آرزو میکنم و سوالی داشتید حتما بپرسید.